اغدا، شهر خشت و انار، شهری که با قدم زدن در بافت تاریخیش به گذشته برمیگردی. گذشته‌ای پرفراز و نشیب که در دل خودش داستان‌ها و روایت‌های زیادی رو جای داده. اینجا شمالی ترین شهر استان یزد از توابع شهرستان اردکان هست. قراره با هم قدمی در این بافت زیبا بزنیم و بیشتر با تاریخچه این شهر آشنا بشیم. دیشب از روستای مزرعه کلانتر اومدیم اینجا. الان توی بافت تاریخی این شهر زیبا هستیم. یکی از دوستان قراره بیاد و بهمون توضیحاتی رو بده. این دروازه دوم شهر یه دروازه بازار اغدا که از بازار اغدا از اینجا شروع می شده تا میدون مسجد جامع، یعنی تا دم مسجد جامع شهر. و این دروازه هر شب ساعت شبا بسته می شده، ساعت 8 بسته می شده و هیچ کس هم دیگه داخل بازار راه نمی دادن، حتی اگر طرف اغدایی بود و حتی اگر نگهبان اونو میشناخت. با این حال هیچ کس دیگه وارد بازار راه نمیدادن. این قسمت میشه حصار شرقی شهر، حصاری که زمان خواجه نصیرالدین طوسی کشته میشه. بعد اگر دقت کنین هر تیکه جای برجا و دیده‌بانی‌های نگهبانی تو زمان خودشون بود. از دروازه شروع میشه، این طرف میره تا سمت جنوبی ترین و مرتفع ترین برجش که میشه برج خواجه نعمت که الان میریم سمتش. این سومین دروازه شهر، دروازه کاروان ها بهش میگفتن. قدیم کاروانایی که می اومدن اول می اومدن، خب اون شترها و اسبا و اینا می اومدن توی این میدون استراحت میکردن. این سمت هم این برجی هم که میبینیم برج خواجه نعمته، بلندترین بزرگترین سازه شهر و بلندترین برج دیده‌بانی شهر که قدیم ساخته شده. اینجا داخل برج خواجه نعمته کاملا نظامی بوده. یه چیزی این پایین که ببینید، این شاید بشه بگیم اولین دیوار دو جداره دنیا. یعنی اینو الان خرابش کردن. اینطوری بوده که دیوار دو جداره بوده برای اینکه بهترین عایق داشته باشه. این چاه آب، همه فکر کنن چاه آبه، خب ولی در صورت که تونل فراره، تونلیه که به سمت کوههای اغدا میره. از اینجا تا اونجا امتداد داشته. برای زمانی که میخواستن نیرو وارد کنن یا نیرو خارج کنن یا به هر دلیل میخواستن ازش استفاده کنن اینجا میرفتن. این قدیم وقتی تاق میزدن وسایل این که اندازه گیری کنن که الان زاویه یه تاق رو درست در آوردن نبوده. خب این تاق باید جوری ساخته میشده که دقیقاً فشار رو به هر 4 تا ستون یا 4 طرفه سازه به یه اندازه وارد میکرده، جوری که آخر کار معمار اینو تست میکرده میومده از این طرف با صدای آهسته یه چیزی میگفته، اون طرف یه نفر بعد همین صدا رو میشنیده. اگر که این صدا رو نمیشنید یعنی که زاویه سقف رو درست انجام نداده، درست نساخته و خراب میکرده، دوباره میساخته. پنجره‌های این برج به شکل مخروطی ساخته شده. با این کار از پرتاب شی به داخل برج جلوگیری می شده، دشمن دید کافی به داخل برج نداشته و نگهبان داخل برج هم به تمام زوایای بیرون برج تسلط کافی داشته. شاید
شاید شنیده باشین که عقدها چند هزار ساله است، مثلا میگن تا قدمت عقدها تا 6000 ساله. موضوعی که هست منظور خود شهر عقدا نیست، منطقه عقدا، به اینا میگن کوههای عقدا. اون شاید حالا 6000 سال پیش مردم توی اون کوه ها زندگی میکردن، توی غار، توی یه سری غار و یه سری بیکن یا دستکن هایی که توی این غار هست که یکی از معروف ترینش اشکفته. خب الان هم نگاه کنید هنوز اون چند تا روستا هنوز تو دل اون کوه ها هست. بعد کم کم مردم میان به سمت دشت و اینجا محله های پراکنده‌ای میسازن. اینجا سابات عقدا از لحاظ طول دومین سابات کشور بعد از اردستان. سابات چند تا مشخصه داره. در درجه اول اینکه باید مسقف باشه و سقفش یه حالت دو پوش مانند داره، جوری که بینش عایق هوا باشه و بهترین خنک کننده برای این پایینش باشه. داخلش یه مقدار سکو داره برای جایی که میشستن و یکی دیگه مشخصه هاش اینه که توی سابات هیچ در یا مغازه‌ای نباید باشه. یعنی همونطور که می‌بینین اینجا دیگه نه دری هست نه مغازه‌ای، که اگر بود دیگه میشد دالان یا مثلا یه کوچه مسقف، دیگه بهش سابات نمیگفتن. یکی دیگه از مشخصاش اینه که یه جای بی ربط رو به یه جای بی ربط دیگه مرتبط می‌کرده. یعنی الان این طرف همون میدان کاروانسرا، میدان کاروان ها بود که منطقه تقریبا شده نظامی یا چیز بود، و این سمتی که میریم میدون کلک، یعنی یکی از کلک‌های عقدا. این سمت این دو تا جایی که به هم، منطقه‌ای که مردم می‌نشستن به جای نظامی به هم ربط میداده. کلک به چی میگی؟ کلک اسم خود کلک یعنی آتشدان توی زمان قدیمی. اما عقدا چندین محله داشته که توی هر محله یک کلک بوده. کلک یه مجموعه است از یه دونه خود کلک یا آتشدان و یه منبر دو پله‌ای که مخصوص زرتشتی‌ها بوده و یه سکوهایی که مردم می نشستن و جشن می گرفتن. یعنی در واقع اینجا می بینی این منتها این به شکل خیلی بدی بازسازی شده. الان فقط یه کلک دست نخورده داریم پشت اقامتگاه انار. اینجا آتش روشن می کردن، منبر دو پله‌ای که موبد میشسته اینجا یا حالا پند و موعظه میکرده یا جشن میگرفتن. مردم میشستن توی این سکوهایی که اینجا بوده و شب نشینی میکردن، یا به اصطلاحی میشه بگیم خیر به هم میرسونه. یا یه کسی مثلا چیزی پخته بود میومد بین بقیه چیز میکرد و بعد از اون مراسم یا تو شبایی که مراسم نبوده داخل این کلک آتیش که روشن میکردن، مردم میومد از این آتیش استفاده میکردن بردن توی خونه ها. در هر محله شهر زمان غروب آفتاب آتشی در آتشدانها روشن می‌کردند تا علاوه بر استفاده برای خانه‌هایی که آتش نداشتند، از نور اون برای رفت و آمد شبانه در سطح شهر استفاده می‌کردند. این وسط یه نکته داره، این دره، از این در رو زیاد میبینید شاید. فکر کنم تو مزار کلانتر دیدید درهایی که یه حلقه یا یه کوبه داره. درهایی که الان عموما میبینید در قدیمیایی که الان میبینید 2 تا کوبه داره که همه میدونن، یکی برای آقایون و یکی برای خانم‌ها، برای اینکه کسی که داخل خونه است متوجه بشه که مرد. اما درهایی که میبینید یه دونه داره به خاطر اینه که در قدیم زرتشتی‌ها براشون مهم نبوده که چه، مثلا تو مزرعه کلانتر که برید می‌بینید همشون یه دونه داره. براشون مهم نبوده که چه کسی پشت دره، خانم یا آقا، همه با هم برادرن.
درایی هم که اینجا می‌بینید درایی هم که درایی کوبه‌ای درایی خیلی قدیمی هم. درایی که شاید مال قبل از صفویه و این داستانای غیرتی بازی دوران صفویه و چیز، چون اینا بعد از صفویه شروع شد. این در شاید حداقل 400 سال این حاله، چون جای اون یکی کوبه هم نیست که بگیم حالا برداشتن، فقط یک کوبه داره. جالب بود. اینجا مسجد جامع شهر اغدا هست توی بافت قدیمی ملان. اینجا هم مثل خیلی از جای دیگه آتشکده بوده و توی دوره‌های بعد از ورود اسلام، حالا نه همون اوایل شاید بعدتر، به مسجد تبدیل شده. این نخل اغداه، چیزی که به عنوان نماد تابوت امام حسین توی مراسمات مذهبیشون بلند میکنن و توی همون میدونی که گفتم میچرخونن. منتها این هیچ ربطی به نخل نداره. خب نه شکل نخله، نه از چوب درخت نخله و نه مال مسلمونه. در واقع زرتشتی‌ها فقط یک روز در سال عزاداری داشتن، روزی که سیاوش کشته میشه و مراسم سووشون رو انجام میدادن. توی مراسم سووشون یه نمادی از درخت سرو، میبینید شکل درخت سرو حالتش، نه تابوت. این رو خانمای زرتشتی بلند میکردن و میچرخوندن. چرا حالا بهش میگن نخل؟ این در واقع داشته قصه سیاوش رو نقل میکرده. یه نکته جالب که توی اغدا هست این که هنوزم به یاد اون موقع، شاید نمیدونن کسایی که این کار رو میکنن، ولی به یاد اون زمان آخرین روز خانوما بلندش میکنن و برش میگردن سر جاش. اینو شاید خیلی ها فکر کنن ستون این دیواره، در واقع هم چیزی نیست، یا فکر کنن برای جلوگیری از ورود به حریم عبادتگاه. اما چیزی که اصلا یه نماد اعتقادی از گذشته است که نشون میده چقدر اعتقادات توی گذشته مهم بوده. گذشته اینطوری بوده که اگر دو نفر با هم دعواشون میشد و یک نفر قوی تر بود، ضعیفتر فرار میکرد، پناه می آورد به حریم عبادتگاه که پشت این چوب مشخص میشه. وقتی میاد پشت این چوب، اون قوی تر دیگه حق تعرض بهش نداشته و به احترام همین یه تیکه چوب دست نگه می‌داشته. اون میمونده همین جا تا یک بزرگی از اینجا رد شه و بیاد پادرمیونی کنه، چیز کنه. این نشون میده که چقدر اعتقادات توی گذشته مهم بوده. بعد از یه بافتگردی کوتاه اومدیم یکی از دروازه های شهر اغدا که بریم بالا آقای امامی توضیح در مورد تاریخچه این شهر بهمون بدن. اینجا بهش میگن اغدا به خاطر اینکه چند تا روایت هست. روایت اولی که من شنیدم و خوندم تو کتابا این بوده که اسم اولی اینجا ده گبران بوده، ده گورا و ده زرتشتی‌ها، چون اکثریت مردم زمان قدیم اینجا زرتشتی بودن و عده کمی مسلمون بودن. میگن حدود 850 سال پیش خواجه نصرالدین کوسی که نخست وزیر دولت وقت بوده از این مسیر داشته عبور میکرده. یک شب رو حالا به ناچار داخل ده گبران اتراق میکنه. حالا ایشون هم میگن آدم
باهوشی بوده، به اصطلاح نخست وزیر دولت بوده، مردم میان چیکار میکنن اون زمان؟ میان به این رئیس دولتشون میگن که آقا ما اینجا امنیتی نداریم، اینجا تو دل کویر قرار داره، اطرافش هم کوه هست و چون ما محصولات کشاورزی داریم، هر از گاهی دزدا و راهزنا میان اینجا رو غارت میکنن و اون محصولات کشاورزی ما رو میبرن. مثلا شما واسه ما یه راه چاره بیاندیشید و ما یه کاری انجام بدیم که این امنیت به شهر برگرده. ایشون هم میگه که بیاید دور تا دور شهرتون رو دیوار بکشید، چند تا دروازه تعبیه کنید. چیزی که من شنیدم از قدیمی‌ها اینجا این بوده که حالا دم به دهن چرخیده، میگه که اون زمانی که خواجه نصیر می‌خواست این کار رو انجام بده، قبل اینکه مثلا حالا اوستا بنا و معمار بیارن که دور تا دور شهر رو دیوار بکشه، میاد به اهالی ده گبران میگه که خب میخوام 4 طرف شهر رو واسه من چاه بکنید و هر چاهی که به سنگ خورد و از رو سطح زمین به هم متصل کنید. خواجه نصیر میاد رو سطح زمین مسیری که چاهی که به سنگ خورده رو به هم متصل میکنه و بعد به این اوستا بنا میگه که شما بیا چیکار کنید، روی این مسیری که مشخص کردم دور تا دور شهر رو دیوار رو بکشید. یک زمین افتاده هم از بیابون و تو دل اون حصار رو تو اون دل ارگ میگیره که قرار جمعیت اضافه بشه، به مرور زمان چیکار کنه این زمینا توش خونه سازی انجام بشه واسه افزایش جمعیت. 2 تا دروازه اصلی داشته، یکی از دروازه ضلع شرقی بوده که اینم چند ماه پیش مرمت شد، یکی از اون دروازه هم ضلع شمالی شهر بوده، به اصطلاح روستا بوده. این دروازه هم صبح که میشده به روی مردم باز میشده، مردم میرفتن پایین دست ده سر زمینای کشاورزی کار کشاورزی رو انجام میدادن و موقع غروب میشده بسته میشده و واسه رفت آمد اهالی که به اصطلاح شناس بودن و میشناختن یه حالت در کوچیکی تو این دروازه درست کرده بودن. ما اینجا بهش میگفتیم دربچ. یه آدم می‌خواد رد بشه یه در کوچیک بوده باز می‌کردن و روستایی که میشناختنش داخل میشده. یعنی موقع شب دروازه به روی مردم غریب بسته بوده. خواجه نصیر میاد اینجا رو افتتاح کنه چون خودش حالا چیزی که من شنیدم و خوندم میگم به دین اسلام علاقه‌مند بوده. اون زمانم به واسطه اون جنگایی که اتفاق افتاده بوده مسلمانان زیادی کشته شده بودن، می‌خواسته یه جوری کمک کنه. میاد به اون اکثریت ده که زرتشتی بودن میگه که خب اگه شما میخواید داخل این ارگی که الان امن شده بمونید باید چیکار کنید؟ مسلمون بشید و اگه مسلمون نشید باز اینجا برید. اون عده از زرتشتی‌ها که به دین زرتشت اعتقاد داشتن این شرط رو قبول نمی‌کنن، میگن ما نمیتونیم تغییر کش بدیم. اون همچنان زرتشتی باقی میمونن و از ده آبا اجدادشون کوچ میکنن و میرن شهرهای اطراف. ولی اون عده‌ای که واسهشون خیلی اهمیتی نداشته به اصطلاح تغییر دین میدن و مسلمون میشن. خواجه نصیر هم میاد چیکار میکنه واسه اینکه تو از آن عمومی به قول الان پاک بشه کم کم که اینجا مثلا ده گبرانی بوده، اینا مردمشون اکثر زرتشتی بوده، میاد بین اون دختر پسرایی که زرتشتی بودن و مسلمان بودن و اون دین مانع ازدواجشون بوده چیکار میکنه؟ حالا که مسلمان شدن میاد تو یک شب 40-50 تا عقد دست جمعی رو تدارک میبینه و اون مراسم عقد که تموم میشه خواجه نصیر میگه که اینجا دیگه اسمش ده گبران نیست، به خاطر اون تعداد عقد ازدواجی که اتفاق افتاده اسم اینجا رو میذارم عقدگاه، محل عقد و ازدواج. و این عقدگاه هم به مرور زمان واسه تلفظ بهتر راحتش میشه عقدای فعلی. واقعا زیباست اینجا. یه آب که از توی کوچه باغا رد میشه، کلاً هم باغ انار و پسته انجیر اینا دارن و به نظر من فصلی که میتونید بیاید اینجا لذت ببرید قشنگ باشه توی کوچه باغا، مخصوصا هوا هم خوب باشه، توی اردیبهشت و آبان هست. سارا هم در حال عکاسیه. اینجا آبانبار بوده که زمستون آبگیری میشد واسه تابستون که ملتی میان تو صحرا آب شرب داشته باشن که متاسفانه سقفشون اینا میبینی ریزش کرده و مخزنش هنوز سالمه که با ساروج درست شده. قیمتش چقدره؟
قدمت این بعد از این دوره قاجاریه فکر کنم باشه، ولی اون ساختمون مال دوره صفوی است که اینجا تقسیم آب بوده. چون ساعت هم که ساعت نداشتن قدیمی‌ها که یه کاسه می‌ذاشتن توی تهش، یه فیلمی هم ساختن. اون خدا بیامرزه که تقسیم می‌کرده به نام امرالله، اصلا فیلم مستندش هم هست که مثلا یه کاسه که فنجان بوده که سبوی آب، آره کاسه میرفته پایین، یه دفعه دوباره میورده بالا، مثلا 3 سبو 4 سبو اسمش بوده. اینم دهنه آب انباره که از اینجا از پایینش آب برمی داشتن مثلا. بعد که الان دارم بازسازی میکنم. بله. و این ساختمون هم بوده که میراوا مثلا می اومدن شب اینجا اتراق میکردن که حالا اگه تشریف بیاری تو، این مثلا تابستونیش بوده که تابستون ها همینجا میخوابیدن، اینم زمستونیش بوده اگه دوربینتون بگیره که به این روز افتاده اینجا آتیش روشن میکردن، مثلا به قول امروزی ها شومینه بوده، حالا آتیش روشن میکردن و بعد به حضور عرض کنم که مورد استفادهشون بوده که حالا به مرور زمان و سنگ تاریخچه اینجا هم همون روبرو اگه دوربینتون بگیره که اینجا بود که متاسفانه به سرقت رفته و خیلی از این سنگ ها تو اغدا به سرقت رفت بعد از انقلاب و این بود تاریخچه این ساختمون. مسئول این که این صحرا صادراتش فقط اناره، بقیه هر باقی هر میوه به تناسب کشاورز بهش کار داره، همه چی از گردو و بادوم گرفته تا انگور و بیو و توت و زردالو و آلوچه و آلوسیا و همه چی چیز میشه عمل میاد. به غیر از اینکه انارش زیادیه به شهرهای همجوار مثل شهر کرد و اصفهان هم میشه. سهمیه انارمون هم گرفتیم، اومدیم اغدا، دیر رسیدیم ولی آره یه نصفه گیرمون اومدیم. جای همتون خالی. با این جاذبه هایی که داریم همیشه حسرت اینو میخورم که کشورهای همسایه با نداشته هاشون صنعت گردشگریشون رو به کجا رسوندن، ولی ما با داشته هامون الان کجاییم. فقط از این بابت خوشحالم که عده‌ای توی هر شهر و روستا هستن که از ته دل برای حفظ و نگهداری بافت تاریخی با هزینه شخصی کمک میکنند تا این داشته های تاریخی و فرهنگی برای آیندگان هم بمونه. یکی از دلایلی که همیشه میگم وقتی میرید یه جایی راهنمای محلی داشته باشید، به همین خاطره که خیلی چیزها رو ما راجع به اون منطقه‌ای که میریم، شهری که میریم، روستایی که میریم نمیدونیم و این راهنماهای محلی هستن که اطلاعات بیشتری دارن، چیزایی که شاید توی اینترنت و توی حالا جای دیگه پیدا نمیشه و میتونیم خیلی راحت یه مطلب رو بفهمیم و درک کنیم و از نزدیک ببینیمش.
اومدیم روستای سرو، تقریبا 25 کیلومتری اغدا میشه. یه قنات رو ببینیم، قنات سرو، ببینیم ورودش رو پیدا میکنیم، بتونیم بریم داخل. قنات آبشاری بهش میگن. کجاها که نمیریم ما. کسی نیست اون نزن. نور رو میدادی؟ یا خدا. نه خیلی راحت، از بالا فکر میکنی. خب کجا بزنیم پامون؟ چطور اونجا؟ عالی. نمیخوای بیا پایین؟ اینو بگی گوشی رو روشن قطعش کن. من میترسم. چشمه هست اینا؟ جالبه. اینجا رو شما از اینجا رد نمیشه. شما بالا میخوای بیا اون طرف، من از پایین. یا فرق نداره تو چه بالا. قنات آبشاری روستای سرو. یه رشته از این طرف میاد، آبشار هم که اینجا بود، یکی هم این طرفه. هر ستاش هم اینجا که وایسادیم وصل میشه و دیگه میره پایین دست روستای سرو. خیلی جالب بود. برو که جالب بود. اوکی. مرمت هم شده دیگه، بعضی جاهاش اومدن درست کردن که تخریب نشه. ماجرا دیگه جدیده. من برم بالا. نمیشه شما بالا بشوریم؟ بریم بالا بهتره به نظر. اینجا جوب قدیمیه که آب قنات رو انتقال میدادن به پایین دست روستای سرو. میبینید که این به خاطر املاح زیاد آب به این شکل در اومده. همینجور ادامه داده میشه تا پایین. دیگه جوب جدید زدن، آبو انتقال میدن تا روستا. یکی دیگه از آثار تاریخی شهر اغدا این آب انباره، مربوط به دوره قاجاره. به همچین شکلی درست شده. جالبه، این کمی فرق داره، فقط این ورودی رو نداره. این قسمت رو هم درست کردن که برای روزای گرم بتونن اینجا بشینن و استفاده کنن. اون قسمت اون پایین شیر بوده و اون پشت هم منبع آبی بوده که با قنات پر می شده و مردم می رفتن پایین و استفاده می کردن. خورده آشغال هم اینجا ریختن، نمیدونم. آتیش واقعا دیگه توی یه اثر تاریخی نمیدونم چرا اومدن آتیش کردن. نکنید آقا، این کارها رو نکنید. اینقدر آشغال توی این فضای کوچیک هست. حالا دیگه توی شهر رو حساب کنید ببینید چقدر آشغال هست. یه اثر تاریخی دیگه توی شهر اغدا کاروانسرای رشتیه. بیرون از بافت تاریخی شهر درست شده. این کاروانسرا یکی از 54 کاروانسراییه که ثبت جهانی یونسکو شده. دیروز اومدیم بسته بود، امروز هم که بسته است ولی تبدیل شده به کتابخونه. نمیدونم حالا چرا بستنش. این قسمت ها رو هم اگه نگاه کنید، این یکی سالم مونده. سنگی هم از جنسش هم از سنگ کامل تناب مینداختن و حیوان ها رو همینجا نگه میداشتن. اینجا هم که بارانداز بارها بوده.
رسیدیم به آخر این ویدیو. الان توی اقامتگاه بومگردی انار هستم. خیلی دلم میخواست که اینجا اقامت داشته باشیم ولی جا نبود و دیگه آقای امامی مسئول اقامتگاه ما رو دعوت کردن خونهشون. این 2 شب رو مهمونشون بودیم. از همینجا ازشون تشکر میکنم. بهتونم پیشنهاد میکنم که حتما به این شهر زیبا سفر کنید توی مسیرتون، حالا به یزد یا کرمان. تقریبا 1 کیلومتر با جاده اصلی فاصله داره. بافت تاریخی و این داستان‌ها و تاریخچه‌اش رو از نزدیک ببینید و بشنوید. اقامتگاه بومگردی انار رو هم حتما انتخاب کنید اگر دوست داشتید اقامت کنید. خیلی زیباست، توی بافت تاریخی، وسط بافت تاریخی بی‌نظیره. ویدیو قبلی رو از مزرعه کلانتر هم میذارم این بالای صفحه، اگر ندیدید حتما ببینید. یادتون نره با لایک و کامنت ما رو حمایت کنید. ممنونم که تا الان با ما همراه بودید. تا ویدیو بعدی، فعلا.